به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام، وقتتان بخیر. توجه کنید به چند رویداد کوتاه خبری که تازه به دسترس ما قرار گرفت. اختلاف بر سر نشر تصاویر. والی طالبان تصویرش را منتشر نمی کند اما معاونش نشر می کند. افغانستان انترنشنل شبکه های اجتماعی برخی از نهادهای طالبان را بررسی کرده که نشان می دهد والی طالبان در خوست تصاویر نشست خود را منتشر نمی کند، اما برخلاف معاون وی تصاویر نشست هایش را منتشر کرده است. برخی از خبرنگاران محلی در خوست به افغانستان انترنشنل گفتند که والی طالبان به آنها اجازه نمی دهد که با دوربین عکاسی و فلم برداری به جلسات او بیایند، اما محبوب شاه قانت معاون والی طالبان با خبرنگاران روابط خوبی دارد و آنها را به جلسات با دوربین دعوت می کند. وزیر تحصیلات عالی طالبان تا نشستی در دانشگاه شیخ زاید در ولایت خوست خبرنگاران را از گرفتن عکس و فلم منع کرد. دفتر والی طالبان در خوست از سفر ندا محمد ندیم وزیر تحصیلات عالی طالبان به این ولایت تنها تصاویری از ساختمان دانشگاه شیخ زاید و یک مدرسه جهادی همراه با گزارش های این جلسات در شبکات اجتماعی منتشر کرد. عبدالقیوم روحانی والی طالبان در خوست از نزدیکان ملا آیت الله رهبر طالبان است. محبوب شاه قانت معاون والی خوست از نزدیکان سراج الدین حقانی وزیر داخله طالبان است. پیش از این نیز گزارش شده بود که گروه حقانی برخلاف نظر آیت الله موافق عکس و تصویر است و آن را به سود طالبان میداند. محمود سیقل نماینده پیشین افغانستان در سازمان ملل متحد از امضای تفاهم‌نامه بورسیه تحصیلی میان قطر و اندونزیا انتقاد کرد و قطر را عامل تبدیل شدن کشور به ترورخانه و زندان زنان دانست. سفیر پیشین افغانستان گفت که این تفاهم‌نامه به گونه بازتاب یافته که گویا افغانستان متعلق به قطر است. این تفاهم‌نامه که دو روز پیش میان معاونت وزارت امور خارجه قطر و وزیر امور خارجه اندونزیا امضا شد، بر اساس آن شماری از دانشجویان افغانستانی بورسیه تحصیلی در اندونزیا دریافت خواهند کرد. هدف از این تفاهم‌نامه تقویت ظرفیت‌های انسانی افغانستانی‌ها از طریق ارائه بورسیه‌های تحصیلی در اندونزیا عنوان شده است. دیپلمات ارشد پیشین افغانستان افزود در هر گونه تفاهم‌نامه مرتبط به افغانستان باید نماینده حکومت مشروع این کشور یکی از امضا کنندگان باشد. سیقل همچنین قطر را به بازگرداندن طالبان به قدرت متهم کرد و اظهار داشت که این کشور اکنون به نمایندگی از افغانستان با اندونزیا تفاهم‌نامه تحصیلی امضا می‌کند، در حالی که خود مسئول تبدیل شدن افغانستان به ترورخانه جهان و زندان زنان است. وای بحران‌ها و درگیری‌های خاورمیانه را نیز نتیجه سیاست‌های دوگانه قطر دانست و اظهار داشت. برابر شدن خاک غزه و لبنان به خاک و کشتار رهبران و مردمانشان نیز با میانجیگری دو پهلوی قطر بی ربط نیست. قطر از عامیان اصلی حماس و میزبان رهبران این گروه است. میررحمان رحمانی رئیس پیشین ولسی جرگه و پسرش شکایت خود علیه وزیران خارجه و دارای آمریکا از دادگاه پس گرفتند. با گزارش یک سازمان مبارزه با فساد مالی، آقای رحمانی در حال گفتگو با حکومت آمریکا برای خارج شدن از فهرست تحریم‌های این کشور است. وزارت دارایی آمریکا در ماه قوس سال گذشته میررحمان رحمانی و اجمل رحمانی و 44 شرکت وابسته به آنان را در چندین کشور اروپایی و آسیایی تحریم کرد. این وزارت در ماه قوس در بیانیه آنها را متهم کرد که در فساد مالی گسترده در افغانستان دست داشتند. در این بیانیه به فهرست فساد و تخلفات مالی و سیاسی میررحمان رحمانی و اجمل رحمانی اشاره شده که از فروش بلند مواد سوختی به ارتش افغانستان تا عدم پرداخت مالیات و دادن رشوه برای انتخاب شدن به ریاست پارلمان افغانستان در بر میگیرد. حمله بالا استخبارات طالبان در کابل. جبهه آزادی افغانستان میگوید که در حمله نیروهایش علیه طالبان در کابل 12 استخبارات این گروه کشته و 12 دیگر آنان زخمی شدند. جبهه با نشر اعلامیه گفته است که این حمله عصر روز سه‌شنبه در منطقه قلعه‌چه در ناحیه هشتم کابل انجام شده. جبهه آزادی افغانستان جزئیات بیشتری در مورد این حمله منتشر نکرده است. و در پایان، عملیات پیهم جبهه آزادی افغانستان. این جبهه مدعی کشتن چندین جنگجوی طالبان در کاپیسا شد. جبهه آزادی افغانستان ادعا کرده است که در یک حمله به طالبان در ولایت کاپیسا 3 جنگجو این گروه کشته و 2 تن دیگر زخمی شدند. این جبهه با نشر یک نوار تصویری مدعی شده که موتر عامل جنگجویان طالبان را شام سه‌شنبه در ساحه پل گلغندی در مربوطات ولایت پروان و کاپیسا هدف قرار داده است. جبهه آزادی افزوده است که این حمله
همزمان با حمله به حوزه 8 شهر کابل اجرا شده است. چند ساعت پیش از این خبر حمله به موتر اعضای استخبارات طالبان در منطقه قلعچه واقع در حوزه 8 شهر کابل نیز منتشر شده بود. در آن حمله نیز مدعی کشتن دو عضو استخبارات طالبان شده بود. تشکر از توجهتان، تا بعد، بدرود.